امروز میخوایم یه روز فراموش شده ایرانی‌ها رو دوباره زنده کنیم. میدونستین ایرانی‌های باستان یه روز مخصوص داشتن برای جشن عدالت و قدرت نیک؟ سلام طلایی در این امیدوارم که حالتون عالی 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 باشه. من طلا هستم و اینجا چنل دختر طلاییه. امروز 4 شهریور ماه، میخوایم این روز رو با هم دیگه جشن بگیریم. توی ایران باستان 4 شهریور ماه رو جشن میگرفتن و اسم این جشن شهریورگانه. امروز همراه من باشید که میخوایم جشن بگیریم با هم دیگه و آداب و رسومی که توی این جشن انجام میدادن و با هم دیگه انجام بدیم. ایرانیای باستان 4مین روز از هر ماه رو شهریور مینامیدن و 4 شهریور ماه که تصادف روز شهریور و ماه شهریور رو جشن میگرفتن و اسم این جشن شهریورگانه. ایرانیای باستان 4 جشن آتش داشتند که 2 جنبه ملی داشته، 2 جنبه دینی. آذرگان و شهریورگان جزء دسته دینی هستند. امروز قراره با هم دیگه آداب و رسوم این جشن و غذاهایی که میپختن، آیین‌هایی که دارن و با هم دیگه انجام بدیم. و الان اول از همه من موامو ببندم بره بالا، بریم با هم دیگه غذاهای مخصوص این جشن رو درست کنیم. بریم. تو منابع مختلف روز شهریورگان متفاوته. توی منبعی که من ازش استفاده کردم که کتاب هاشم رضیه، این روز 4 شهریور ماهه، اما توی بعضی از منابع 6 شهریور ماه هم هستش. به طور کلی میتونیم بگیم از 4 تا 10 شهریور ماه میتونه متفاوت باشه. شهریور یکی از امشاسپندانه. ما 6 یا 7 تا امشاسپندان داریم. امشاسپندان فروزه های مقدس اهورامزدان که هر کدومشون از جنبه ها و صفات اهورامزدان و رابطه بین انسان ها و اهورامزدا به حساب میاد. شهریور جایگاه دوم داره و چون مرده و این روز زادروز کوروش کبیرم هستش، این روز رو تو ایران باستان روز پدر هم میدونستن. امروز 2 غذای مخصوص داشتن، یک نون مخصوص و یک آش مخصوص. میخوایم با هم دیگه درستشون کنیم. اول از همه میخوام خمیر نونمون رو درست کنم که تا برمیاد برم سراغ آش. اسم این نون لورکه. الان خمیر ترش رو اینجا ریختم و بقیه موادم میخوام اضافه کنم بهش. هر کدوم از موادی که داخل نون و آش استفاده میکردن هر کدومشون نماد یک چیزی بوده. من حین درست کردن هر کدومو بهتون میگم که نماد چی بوده و چرا از اون ماده استفاده میکردن. خب اول خمیر ترش رو میریزیم داخل ظرف. خمیر ترش نشانه جان گرفتن و نماد دگرگونی بوده. من خمیر ترش رو از دیروز درست کردم و الان بقیه مواد رو بهش اضافه میکنیم. شیر رو اضافه میکنیم. شیر نماد تغذیه و ادامه حیات بوده. خب داخل یه ظرف دیگه آرد رو ریختم. آرد نماد زمین و فراوانی نعمته. بعدش بهش نمک اضافه میکنیم. نمک نشونه وفاداری و نماد وفاداری بوده. خب بعدش بهش زردچوبه اضافه میکنیم. زردچوبه نماد خورشید، روشنایی و پاکیه. توی آیین‌های کهن رنگ زرد یا طلایی نشونه خرد و فروغ ایزدی بوده. روغن حیوانی رو باید بریزیم. روغن حیوانی نشونه زندگی و گرمای خونه بوده. خب بعدش باید تخم مرغ اضافه کنیم. تخم مرغ نماد آفرینش و زایش بوده. خب موادمون رو با هم دیگه ترکیب میکنیم و بعدش باید ورز بدیم. خب 10 دقیقه یه رو خمیر رو ورز میدیم. بعدش میذاریمش کنار که خمیرمون عمل بیاد. 1-2 ساعت باید بمونه. خمیر رو گذاشتم که به عمل بیاد
یه توضیح کوتاهی بهتون بدم بعد برم سراغ آش. همشاسپند شهریور معنیش میشه شهریاری آرمانی. شهریار میشه همون پادشاه، یعنی پادشاهی آرمانی. نمادش فلزات و ثروته و قدرت نیک و عدالت. هر کدوم از همشاسپندان یک دیو مقابل دارن. دیو مقابل همشاسپند شهریور ساوله. ساول نشانه ستمه. آش 7 دونه درست کنیم. من پیاز داغ رو اینجا درست کردم. این آش از 7 دونه تشکیل میشه که بیایم بریم با هم دیگه بگم هر کدومش نماد چیه. اولین دونه نخوده. نخود نماد اتحاد و همکاریه. دونه بعدی لوبیا سفیده. لوبیا سفید نماد قدرت و مقاومته. دونه بعدی جو نماد استقامت و پایداریه. دونه بعدی گندمه. گندم نماد باروری و زندگی. دونه بعدی برنج نماد وفور نعمت و فراوانی. دونه بعدی عدس نماد خرد و دانش. و دونه آخر هم ماش نماد محبت و مهربونی. خب حبوبات و دونه هامونو باید بذاریم بپزه. زمان زرتشتیان براشون این که همه چیز ساده باشه خیلی مهم بوده. به خاطر همین غذاهایی که داشتن اکثرا از دونه‌های گیاهی تشکیل شده و خیلی غذاهای ساده‌ای بودن. خب بچه‌ها برای آش وقتی که داشتن درست میکردن دو تا دعای مخصوص داشتن که من متن اوستاییشو براتون میذارم و فارسیشو الان براتون میخونم. دعای اول اسمش اشنبهو بوده. معنیش میشه راستی بهترین نیکی است. شادمانی از آن کسی است که راستی را برگزیند و برای کسی که راستی را برگزیند شادمانی از آن بهترین راستی است. دعای بعدیش یتا اهوبیریوه که بازم متن اوستاییشو میذارم. معنیش میشه که چنان که سرور یعنی اهورامزدا سزاوار فرمانروایی است، چنان داور از راستی برخاسته نیز دارایی زندگی از آن کسی است که از منش نیک برخوردار است و پادشاهی از آن اهوراست که آن را به نیازمندان ارزانی دارد. خب الان 1 ساعت گذشته. خمیر من ور اومده. الان 2 برابر شده. بعد قشنگ خمیرتون 2 برابر بشه. خب چونه هامون رو درست کردیم. اینجا گذاشتیمشون 10 دقیقه بعد بمونه و بعد درستشون کنیم بپزیمشون. بعضی وقتا قبل اینکه نونو بپزن روش طرح میکشیدن، هر طرحی که دوست داشتن. یکی دیگه از رسوم این جشن اینه که ظروف مسی خودشونو در می آوردن و همه ظروف مسیشونو تمیز میکردن. من میخوام با نمک و آرد و آب لیمو این ظروف مسی رو تمیز کنم. بچه پخت نونا تموم شد. آش هم گذاشتم بپزه تا وقتی که آش درست بشه من خودم هم لباسامو بپوشم و اینکه بهتون توضیح بدم که لباساشون چه مدلی بوده و چه نوع لباسی میپوشیدن.
بریم با هم دیگه لباسامون رو بپوشیم. یه توضیحی بدم، من نتونستم دقیقا همون لباسی که اون موقع میپوشیدن رو فراهم کنم. سعی کردم که نزدیکترین مورد بهش باشه و در ادامه اصلش هم بهتون توضیح میدم. بچه‌ها میخوام مرحله به مرحله بهتون بگم که دارم چی میپوشم. اولیش یه پیراهن سفید کوتاه میپوشیدن زیر لباساشون که به معنی پاکی بوده و اسمش سدره است که بعداً چون یه جشنی هم داریم در موردش با همدیگه در موردش صحبت میکنیم. بعد یه پیراهن بلند میپوشیدن سفید که چون حالا من نداشتم سعی کردم که یه چیزی شبیهش رو بسازم و کلا سفید نماد پاکی بوده در دوران زرتشتیان و در جشن‌ها اکثرا سفید می‌پوشیدن و کلا زیاد اهل زینت و اینطور حرفا نبودن و به سادگی اعتقاد زیادی داشتن. بعدش دور کمرشون یک کمربند می‌بستن. توی منابع مختلف متفاوت بوده. یک نوع کمربند داشتن که اسمش کمربند کشتیه که 72 تا رشته داره و نشانه 72 فصل اوستا و 3 دور کمرشون میبستن که نشانه پندار نیک، گفتار نیک، کردار نیکه. اما توی برخی از منابع عکسایی که من دیدم یک کمربند این شکلی میبستن مثل شال دور کمرشون و به این شکل بوده. مورد بعدی که استفاده میکردن لچک بوده. لچک یه سری روسری‌های مثلث طوری بوده که به سرشون میبستن. من پیدا نکردم و سعی کردم یه چیزی شبیه به اون رو پیدا کنم و بستم سرم. لچک رو به خاطر این میبستن که نشونه این بوده که افکار مزاحم رو دور میکرده و به ذهن آرامش میداده. مورد بعدی استفاده از یه چارقد بزرگ بوده، مثل چیزی که حالا من سعی کردم شبیهش رو بسازم و اینو بیشتر به نشانه احترام به بزرگترها میپوشیدن و نشانه اتصال به آسمون بوده. کلا لچک و این چارقد رو به نشانه معنوی داشته برای زنها و اتصال به آسمون. مورد بعدی این که همونطور که اولش هم گفتم زیاد لباسهای بازی برالات نداشتن و خیلی لباسهای ساده میپوشیدن. حالا من سعی کردم یه سری چیزا که احساس کردم بیشتر به اون دوره میخورده رو بندازم دستم. یه دستبند تقریبا لباسی که میپوشیدن این شکلی بوده. حالا با هم دیگه بریم که غذاهای نظریمون رو بکشیم و بدیم به نیازمندا و بعدش هم بریم سفره این جشن رو با هم بچینیم. یکی از زیباترین بخشای جشن شهریورگان بخشیدن و کمک کردن به نیازمندا بوده، چون اعتقاد داشتن که عدالت و خوشبختی وقتی درست و واقعیه که همه ازش سهم داشته باشن. خب بچه ها، من سفرمون رو چیدم. سیب نماد زیبایی و تندرستیه، انجیر نماد دانایی و خرد، انگور نشانه شادی و فراوانیه. توی سفره جشن شهریورگان از فلزات هم استفاده می‌کردن و فلزات نشانه قدرت معنوی این سفره است. داخل ظرف آب می‌ذاشتن و آب نشانه پاکی و زندگی و پیوند با طبیعته. نان لورک برکت، روزی و پیوند انسان با زمینه و آش هفتونه نشانه فراوانی، سلامتی و کامل بودنه. هفت در فرهنگ ایرانی نماد کمال و جاودانگیه. به جشن شهریورگان جشن آذرجشن هم میگن. جشن آذرجشن یعنی جشن آتش. تو این جشن آتش روشن میکردن که انرژیای منفی رو از خودشون دفع کنن و از طرفی هم آتش نشانه حضور اهورامزدا بوده. همونطور که بهتون گفتم شهریورگان نماد قدرت درونیه. ما توی روانشناسی مثبت‌گرا میگیم که اگر که قوانین اجتماعی مثل عدالت در زندگی آدما جاری بشه، حال درونی آدما خوب میشه. دقیقاً شهریورگان هم به همین صورته. دخترینان باستان در جشن شهریورگان دور هم جمع میشدن، جشن میگرفتن، دور هم آش میخوردن
میوه میخوردن، نون میخوردن، آتیش روشن میکردن و دور هم شادی میکردن و از غذاشون به نیازمندانم میدادن و این جشن رو با دیگران هم سهیم میشدن. امروزه ما کلی دنبال آرامشیم، کلی تقلا میکنیم و که به آرامش برسیم، اما متاسفانه تو زندگی امروزه این مورد وجود نداره. شاید اون روزا یه چیزی میدونستن که با همین سادگی دور هم جمع میشدن و این روزا جشن میگرفتن و باعث میشده که حال دلشون آروم باشه. امروز 4 شهریور، جشن شهریورگانه. شهریورگانتون مبارک، شبتون طلایی. تا ویدیوی بعدی مثل همیشه بدرخشید.